وای نه. خب چی؟ معلومه باید سریعتر برگردیم. و حاله؟ نگرانی منم همینه. باید اونو اینجا بذاریم. یعنی چی اینجا بذاریم؟ ما اونو نمیتونیم اینجا تنها بذاریم. باید با خودمون ببریمش. اینقدر آسون نیست مریم. خیلی مشکلات وجود داره، خیلی سختی‌ها وجود داره. همینطور راحت نمیتونیم ببریمش. نه بابا، ما نمیتونیم اینجا تنها ولش کنیم. باید یه راهی پیدا کنید. لطفاً فکر کنید. نه، شما دارین دروغ میگین. حمزه اصلا اینطوری نمیگه، حتی به زبونشم نمیاد. آره، اون فعلا داره بهش فکر میکنه. اما طلاق بعد از به دنیا اومدن بچه صورت میگیره. ببین، من هرچی میخواستم بگم بهت گفتم. تو قبول کنی یا نکنی این دیگه تصمیم خودته. همش به خاطر بچه مجبور دور و برت بچرخه. همین که بچه به دنیا بیاد درجا طلاقت میده توی 1 دقیقه. نه، حمزه به هیچ وجه این کارو نمیکنه، به هیچ وجه. میخوای یه راه بهت نشون بدم؟ بچه تو بردار و با بابات برو، وگرنه بچه تو از دست میدی. نه نه مریم، حاله؟ نه مریم، تو حالت زن خوبه؟ داداش، شما اینجا چی کار میکنید؟ من که اومدم عروسمو ببینم. خیلی دلتنگش بودم. چرا نباید میومدم؟ نه، این از اینجا بندازیم بیرون. بابا حالش خوب نیست. اینجا چه خبره؟ شما به حالش چی گفتید؟ ازش بپرسید چی گفته به حالش. ازش بپرسید. حرف بزنید. شما به حال چی گفتید؟ اینو از اینجا بندازیم بیرون. بابا اینو از خونه بیرون کنین. اینو بندازیم بیرون. قسم میخورم من هیچی نگفتم نفیس. فقط چیزی رو گفتم که قراره اتفاق بیفته. دیگه تصمیم خودشی. یعنی چه اتفاقی میفته؟ بگذریم، این حالش خوب نیست. شما حواستون بهش باشه. من اینجا فعلا بریم. آروم باش، دارم میرم. آروم باش دخترم. اما حاله چی؟ کجا؟ خداحافظ. چطور میتونید همینطوری تو بذارید برید؟ حواست به اون باشه. حاله. خداحافظ. دخترم چت شده عزیزم؟ حاله دخترم چت شده؟ براش آب بیار. حاله تو چت شده؟ نه بابا اون داره با هم بازی میکنه. داره با هم بازی کی؟ میکنه. حاله کی؟ بابا اون منتظر به دنیا اومدن بچه است. همین که به دنیا بیاد اون ازم میگیره و منو طلاق میده. بچه رو میگیره؟ چطور میتونه بگیرتش؟ دارید به کی زنگ میزنید؟ به حمزه. اون میاد و هر کلمه‌ای که مادرش گفته رو باید به همون توضیح بده. نه بابا لطفا منو قایم حاله کن. عزیزم به من نگاه کن، من هنوز زنده‌ام دخترم. بذار ببینم اون چطور جرأت میکنه پاشو. الو؟ آره صدام میاد نه؟ منم حمزه. همین حالا بیا اینجا، میخوام ببینمت. نه خیر هیچی نمیدونم، فوراً باید بیا اینجا. حرفمو فهمیدی؟ فوراً باید بیا اینجا، من منتظرتم. بچه رو ازت میگیره؟ مگه اون اسباب بازیه که بخواد ازت بگیره؟ بیا یکم آب بخور. نه بچه‌مو میگیره. اینا بین خودشون تصمیمشون رو گرفتن. این مادر و پسر همه ی تصمیماتو بین خودشون گرفتن. تو دیدی؟ من اصلا بوام نبردم.
من چقدر احمقم. این مادر پسر تو هنوزم نتونستی منو بشناسی حاله؟ به نظر تو من همچین آدمیم که یه بچه رو از مادرش جدا کنم؟ واقعا؟ حالا تصمیمشو بهت گفت حمزه. حالا هر حرفی داری با من. یه لحظه لطفا به من نگاه کن حاله. به من نگاه کن من تو کدوم شرایط تو رو تنها گذاشتم؟ کی ازت طرفداری نکردم؟ کی به حرفی زدم که تو من مگه گاهی در حقت بی‌انصافی شده؟ از سمت من همه چی رو دیدم، همه چی رو شنیدم، همه چی رو فهمیدم، اما با وجود این حالت چی؟ تو چی شنیدی؟ تو چی دیدی؟ تو همون چیزی رو دیدی که مامانت بهت نشون داد. تو همون چیزی رو شنیدی که اون بهت گفت. تو منت چی رو میخوای بذاری؟ همینطور اون مامانت. از مامان حرف نزن حاله. از خودم و خودت حرف بزن. اون مگه بین من و تو چی برای حرف زدن گذاشته حمزه؟ اون حتی میخواد بچه‌م هم از من بگیره. هر کاری بخواد میتونه انجام بده. تو برات سوء تفاهم پیش اومده. هیچ سوء تفاهمی پیش نیومده. اون بچه‌م از من میگیره و بعدش شاید اونو توی یه چاه بندازه. اون هر کاری که بخواد همون انجام میده. من هنوز زندم حاله. تا وقتی من هستم هیچ قدرتی توی این دنیا نمیتونه بچت رو ازت بگیره دخترم. ولی اون میتونه بگیره. هر چیزی که من دوست داشتم ازم گرفت. یه لیست طولانی کدومش رو بهت بگم؟ من از مدرسه بیرون کرد، لباسامو پاره کرد، اسباب بازیامو دور انداخت. همش تنبیهم میکرد بابا. تمام شب میگفت رو میز وایسم و خودش میرفت میخوابید. یادش نمیافتاد من اونجا وایسادم. ساعت 2 میشد، 4 میشد، بعد 6 صبح میشد. خدای من، تو چی داری میگی حاله؟ دارم راست میگم، قسم میخورم. میگفت که من یه چیز اضافم. بهت گفته بودم نه؟ 100 بار میگفت بنویسم که حال اضافیه، حال دروغگوه. من اون کاغذها رو هنوز نگه داشتم. یادته؟ میخواستم بهت نشون بدم. الانم میتونی ببینی. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ باورت نمیشه نه؟ آره خب چرا باور کنی؟ تو که با مامانت زندگی نکردی. حال زندگی کرده. من زندگی کردم. و این غذای مورد علاقم نیست، مدرسم نیست، اسباب بازیم نیست، بلکه بچمه. نمیذارم اینو ازم بگیره. بابا منم با خودت ببر، نمیخوام با این آدما زندگی کنم. برای نرفتن با من فقط همین یه دلیل رو داری حاله؟ یعنی این دلیل برات کم حمزه؟ چه دلیل دیگه این میتونه باشه حمزه؟ تو چرا من فیل کنی حمزه؟ اصلا من خودم تو رو فیل میکنم. و این غذای مورد علاقم نیست، مدرسم نیست، اسباب بازی نیست، بلکه بچمه. تو همون چیزی رو دیدی که مامانت بهت نشون داد.
تو همون چیزی رو شنیدی که اون بهت گفت. پسر مگه کوری نمیبینی؟ الان نزدیک با تصادف کنه. معذرت میخوام. سوفیا، همتون حرفامو بشنوید. سوفیا، من برای پسرم حمزه میخوام با اجازت دخترت سمین رو خواستگاری کنم. حاله داره برای همیشه با همیشه میره. باباش داره اونو میبره لندن. قسم میخورم. اگه باورت نمیشه پس برو پایینو ببین. نفیس اونجا با رسول نشسته و دنبال مدارک حاله اومده. حاله داره میره از زندگی حمزه برای همیشه و تا ابد. چی؟ شما چی گفتین آبجی؟ یه بار دیگه تکرار کنی؟ من میدونم تو هم مثل من از خوشحالی زیاد شوکه شدی. ما بعد این زحمت بالاخره این روزو داریم میبینیم. واسه همین باشه، من حرفمو یه بار دیگه تکرار میکنم. من دخترت سمینو برای پسرم حمزه خواستگاری میکنم.